تصور کن دمای بدنت از 37 درجه یواش یواش میرسه به 30 درجه، بعد 20 درجه و در نهایت تنها 13 درجه. قلبت ایستاده، مغزت خاموشه و همه نشونه ها میگن تو مردی. اما اگه بگم هنوز شانسی برای زنده موندن داری چطور؟ این داستان مربوط میشه به یک پزشک جوان سوئدی به نام آنا باهنکه، کسی که در بهار سال 1999 در دل کوههای یخزده نروژ مرگ رو لمس کرد و با معجزه‌ای تاریک و سرد برگشت. سلام به اپیزود 4 چنل ریلکست خوش اومدید. من امیر حسن هستم و خوشحالم که امروز با یک داستان باور نکردنی دیگه در خدمت شما هستم. یک داستان جذاب از نجات که با هم میتونیم هم ببینید هم بشنوید. اگر چنل یوتیوب من رو دوست داشتید لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو فشار بدید که هر موقع ویدیو گذاشتم به دستتون برسه. پس در ادامه با من همراه باشید. 20 می 1999 کوههای اطراف نارویک در نروژ. آسمون صاف بود، هوا خنک ولی آفتابی. آنا و 2 از دوستاش برای یک روز اسکی تفریحی اومده بودن به این منطقه دور افتاده. همه چیز معمولی بود تا لحظه‌ای که یک حرکت اشتباه سرنوشت رو تغییر داد. آنا از مسیر منحرف شد و لای یک شکاف یخی افتاد. لایه نازکی از یخ زیر پاش شکست و ناگهان ناپدید شد، اما نه توی برف بلکه زیر آب. آنا توی یک جریان رودخونه‌ای زیر یخ گیر افتاده بود. فقط پاهاش بیرون بود، سر شونه‌هاش، بدنش کاملا در دل آب منجمد بودن. دوستاش فریاد می‌زدن، سعی می‌کردن یخ‌ها رو بشکنن، ولی اون لایه به حدی ضخیم بود که نمی‌تونستن کمکش بکنن و زمان به شکل بیرحمانه‌ای از دست میرفت. اولین 5 دقیقه آنا هوشیار بود. نفس میکشید، دست و پا میزد. 10 دقیقه گذشت، هنوز زنده بود. 15 دقیقه گذشت، هنوز یه امیدی داشت. اما بعد از 40 دقیقه همه چیز ساکت شد. تنها چیزی که زیر اون یخ باقی مونده بود یه بدن بی حرکت بود. قلبش ایستاده بود، مغزش خاموش شده بود، تنفس اما متوقف. در حقیقت آنا از لحاظ بیولوژیکی مرده بود. حداقل هر کسی جای پزشکا بود همینو میگفت. اما هنوز ماجرا تموم نشده بود. اورژانس 80 دقیقه بعد رسید. تصور کن 1 ساعت و 20 دقیقه یک انسان زیر آب یخ باشه. وقتی آنا رو بیرون کشیدن پوستش یخ زده بود، رنگش آبی آسمونی شده بود و بدنش سفت. دمای بدنش 13.7 درجه سانتیگراد رو نشون میداد. پایین ترین دمایی که تا اون زمان تو یک انسان ثبت شده بود. بدنش مرده بود اما شاید مغزش هنوز نه. آنا رو به سرعت به بیمارستان رسوندن. تو بیمارستان تروسمو یه تیم متخصص با سردرگمی به یه جسدی نگاه میکرد که شاید جسد نبود. دکتر مادز گیلبرت به یه نکته مهم فکر میکرد. سرما شاید مرگ نباشه، شاید محافظ باشه. در واقع سرمای شدید متابولیسم بدن آنا رو تا حد توقف پایین آورده بود.
این یعنی مغزش برای زنده موندن به اکسیژن کمتری نیاز داشت. دقیقاً مثل خرس‌هایی که به خواب زمستونی میرن. اونا تصمیم گرفتن بجنگن علیه مرگ. برای همین دستگاه ECMO وارد عمل شد. یه سیستم پیچیده که خون رو از بدن خارج میکنه، اکسیژن میده و دوباره برمیگردونه. دقیقاً مثل قلب و ریه های مصنوعی. 3.5 ساعت هیچ تپشی، هیچ نشونه ای از بازگشت تو آنا وجود نداشت تا اینکه قلبش بعد از 3.5 ساعت دوباره شروع به تپیدن کرد، اما هنوز تموم نشده بود. آنا به کما رفته بود. 10 روز توی تاریکی و بیخبری. 10 روز بعد آنا چشماشو باز کرد. بدنش فلج شده بود، نمیتونست حرف بزنه، نمیتونست حرکت کنه، ولی مغزش زنده بود و کم کم بدنش هم همراه شد. هفته ها گذشت، ماه ها تمام بخشی و در نهایت آنا با اینکه به زندگی معمولیش برگشت، دقیقاً به همون بیمارستانی که مرده بود، حالا برگشته بود به عنوان یک پزشک. داستان آنا یکی از نادرترین اتفاقات تاریخ پزشکیه. اون نه فقط زنده موند، بلکه رکورد گینس رو هم شکست. پایین ترین دمای بدن انسانی که هنوز زنده مونده. اما شاید مهمتر از رکوردها اینه که داستانش باعث شد علم به فکر فرو بره. آیا میشه با سرمای مصنوعی بیماران قلبی رو بعد از زمانهای طولانی نجات داد؟ آیا این دروازه‌ای به آینده است یا فقط یک معجزه بود در دل یخ؟ خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. این بود یکی از عجیبترین داستان‌های واقعی از چنل ریلکست. اگر داستان رو دوست داشتید ممنون میشم که لایکش کنید، نظرتو برام کامنت کنی و اگر منو فالو نداری حتما دکمه سابسکرایب رو بزنی. تا ریلکست بعدی مراقب احوالتون باشید و فراموش نکنید واقعیت همیشه از تخیل ترسناکتره.